کردیم؟
روسیه مغولستان نیجریه خیلی کشورها که اومده اصلا تا فرنی را میخورن تعجب میکنن که چرا ما فرنی را سرد میخوریم، چون معمولا فرنی ها گرم میخورن، دل گلابش میزنن، طعم دهنده های زیادی بهش میزنن، ولی ما نه. شیر و آرد برنج من نشاسته رو میپسیم، شیرین هم نمیپس، مثلا شیر کربش نمیزنیم، تا هم میخوریم شیره میریزیم روش. خیلی برشون تعجبیه، ولی تا میخورم خوشمزهش کیف هم میکنن. اصلا دوغ گوشفیل اصلا تعجب میکنن که چرا ما یه چیزی شور با شیرین با هم میخوریم. درسته. نه آخه چرا شور با شیرین؟ اون بابا دوتا چیز اصلا منو میده خوبه. یکی عرقی نه یکی شور و شیرین. به چمکه نارمی میکنه، قدیمی ها شور و شیرینش میدادن، در نباد باشه که البته میکردن داشتن آبود رو آتیش میخوردن. بعضی ها شور با دوغ مخالفن، یعنی اصلا اونا چیزی ترش بخور نیستن. مثلا چینی ها رو من دیدم تا دوغشون میدین اصلا تعجب میکنه، یه حالتی میگیره. مثلا دیشب یه عراقی بود گفت من اینا رو خالی میخورم، با دوغ اصلا نمیخورم. گفتم بابا تست کن، یه ذره شما خود تا دوغ خود اینجوری کرد. مخلصم. شیرم بگه میخوام بازم میزم. نه مرسی کافیه. شیر هرچی بخواد اضافه رای گامش میده.
خدا